اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. بعضیار دیده که دیگرها را کست تمسخر مونه یا مسخره مونه یا مزاق کست وڑاو مونه. علت هایش چی است؟ یک که بعضیا دولت داره، ثروت داره، پیسدار است، امیر است، فقیر افراد را و دمنی معاشره اونایی که متوسط طبقه هست اونها را مورد تمسخر قرار میده. لذا یک وجهشی مال و دولت و ثروت است. دو، گاهی علم انسان صاحب علم میشه، چی علم دینی بگر، چی علم اخلاق بگر، چی علم دنیوی بگر. اینها کم نیست که علم پیدا شد یا چند کتاب که رفت خواند اینها دیگرها را مورد تمسخر قرار میده و دیگرها را مسخره مونن و مزاق شکسته اڑاو مونن. سه، بعضیار انسان میگرنه که توانایی جسمیشی کم مضبوط است، از لحاظ سلامت کم صحیح است. اینها هم از خاطر جسمانی مضبوطی خو یا از خاطر جسم خو ظاهری دیگر مورد تمسخر قرار میده. سه، چهارم، بعضیا واقعا برای اینکه یک سرگرمی و یک تفریح برای خو ایجاد کنه دیگر مورد تمسخر قرار میده. مونی سوشل میدیا میگرنی، دمنی مختلف گروپس انسان میگرنه که فلان نفر را فوتوش زد، بیا واقعا یک نفر را فوتوش بیزنی چونکه کم مشهور است و غلط فوتوش جور کده یا کارتون نما فوتوش جور کده به عنوان بهانه تفریح دیگر مورد تمسخر قرار میده، دیگر مزاق شی اڑاو مونه. و آخر شی که انسان جهل و نادان است نسبت به چی؟ نسبت به حقیقت زندگی خو، نسبت به وجه تخلیق خو که ما چرا پیدا شدم، برای چی ام دوم و ما کجا رفتنی هستم ایرا آگاه نیست. و نسبت به معرفت، نسبت به حقایق عالم ای نادان هست. نسبت به ازی که ای انسان ها ناموس خدا هست، دمنی روایت هم ده ناموس خدا هست. تو که ناموس خدا درو مزاق منی و مزاق شکسته اڑاو منی. واقعا 7 مراحل دمنی روایات هم ده یا بعضیا گفته علما در بعد از انسان کی فوت کرد در عالم برزخ 7 موارد از حقوق مردم سوال میشه و خصوصا اونهایی را که تو توهین کردی و خصوصا اونهایی که تو اونها را مزاق شوراو کردی، خصوصا اونهایی که تو اونها بیابرو کردی و اونها را عزت شرکست از بین برده از تو سوال جواب میشه و به شدت و سخت‌ترین سوالات و عذابها منتظری از او فرد است که دیگران را مورد تمسخر قرار میده. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.